واسه درست کردن یه سوپ کدو حلوایی خیلی خوشمزه، اول باید یه کدوی کوچولو رو به چند تیکه تقسیم کنی. حتما هم باید تخم‌های کدو رو جدا کنی. بعدش باید پوست کدوها رو بکنی. آخر سرم کدوهایی که پوست کندیم و باید به تیکه‌های کوچولوتر تقسیم کنی. یه پیاز هم میخوایم که باید خلالی خوردش کنیم. حالا کدوها رو میریزیم تو قابلمه. پیازا رو بهش اضافه میکنیم. 2 تا حبه سیر میندازیم توش. بعد حدوداً 2-3 لیوان آب مرغ بهش اضافه میکنیم. البته اگه آب مرغ نداشتیم یا دوست نداشتیم ازش استفاده کنیم میتونیم فقط آب بریزیم، ولی با آب مرغ خیلی خوشمزه تره. به جز آب مرغ حدوداً 3 لیوان آب هم میریزیم رو کدوها. بعد در قابلمه رو میبندیم و میذاریم با حرارت متوسط بپزه. بعد تقریباً 45 دقیقه همونجور که معلومه کدوهامون کامل پختن. حالا از رو حرارت برشون میداریم و صبر میکنیم که یه کوچولو خنک بشن. وقتی هم که یه کوچولو خنک شدن میریزیمشون تو مخلوط کن تا با همدیگه مخلوط و یه دست بشن. البته اگه دوست داشتین میتونین از گوشت‌کوب برقی هم استفاده کنین. حالا وقتی همه موادمون خوب با هم دیگه مخلوط شد برشون میگردونیم تو قابلمه و میذاریم رو حرارت کم. بعد بهش 150 گرم خامه صبحانه که به دمای محیط رسیده رو اضافه میکنیم. اگه خاممون سرد باشه سوپمون رو خراب میکنه. حالا نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و یه قاشق چایخوری نمک هم میریزیم تو سوپمون. بعد خوب همش میزنیم تا هم خامه با موادمون ترکیب بشه و هم سوپمون یه کوچولو غلیظ بشه. من تقریباً 10-15 دقیقه سوپ رو گذاشتم رو حرارت کم تا به اون غلظتی که دلم میخواست رسید. و تمام. این شما و اینم سوپ کدو حلوایی خوشمزمون. اگه دوست داشتیم میتونیم روشو با یکم خامه رقیق شده تزیین کنیم. نوش جونتون.